دوستان سلام. امروز این خودرو به ما مراجعه کرده و یک ایراد جالب داشت. میریم این ایراد رو میبینیم و میام خدمتتون توضیح میدم. خب دوستان، مشتری با این ایراد به ما مراجعه کرده که عقربه سرعت کار نمیکنه و کیلومتر شما از طرف عقربه دور موتور هم از 3 بالاتر نمیبین 3 و 1 دهم یه بک میزنه. خب بعض موقع هم البته عقربه موتور درست کار عقربه دور موتور منتها در اکثر مواقع کار نمیکنه. میدونیم که این ایراد مطمئنا از مجموعه کیلومتر هستش. حالا سنسور کیلومتر، چرخ دنده که پینیون کیلومتر، سوکت، سیم کشی، هر چیزی که مربوط به سنسور کیلومتر و مجموعه کیلومتر خودرو هستش و حتی چرخ دنده داخل گیربکس، عقربه پشت آمپر، ممکن همین عقربه پشت آمپر هم دچار مشکل باشه، حتی ECU و همچنین سیم کشی. بریم با هم دیگه این ایراد رو بررسی کنیم و برطرفش کنیم. خب این ایرادی که دیدید یعنی کار نکردن عقربه کیلومتر شمار یا سرعت شمار خودرو هست. این خودرو با موتور XU7 مجموعه کیلومتر شمار اون تشکیل شده از چند بخش: سنسور کیلومتر، چرخ دنده درون گیربکس، سیم کشی های مربوط، سوکت اون، پشت آمپر و هر کدوم از این قطعات اگر ایراد داشته باشه این اتفاق میفته. بریم با هم دیگه این خودرو رو ارزیابی کنیم و این ایراد رو برطرف کنیم. خب زمانی که این ایراد مراجعه میکنه شما باید چند تا کار رو انجام بدید. اولین کاری که باید انجام بدید اینه که سنسور کیلومتر خودرو رو در بیارید و وقتی سنسور کیلومتر رو در آوردین خودرو رو روشن کنیم. سنسور کیلومتر رو پینیون اونو حرکت بدیم ببینیم عقربه پشت آمپر تکون میخوره یا نه. برای اینکه سنسور کیلومتر در بیاریم لازمه که دسترسی به اون قسمت داشته باشه. بهترین کار اینه که بذارید خودرو سرد بشه چون نزدیک اگزوز هست و ممکنه دچار سوختگی بشه. برای دسترسی بهتر به سنسور کیلومتر باید باتری باز بشه. جهت هواکش بغل هواکش رو باز کنید که من باز کردم. باتری رو باز کنید و ممکنه هم شما اگه خیلی هم حرفه‌ای باشید میتونید بدون باز کردن اینا سنسور کیلومتر رو در بیارید، اما خب راحت ترین کار این. پس ما اول باتری رو باز میکنیم و میریم سراغش. به وسیله آلن 6 یا T40 پیچ روی سنسور رو باز میکنیم. سنسور کیلومتر در واقع نزدیکی گیربکس روی هوزینگ دیفرانسیل قرار داره که البته من جانمایی و خود سنسور رو توضیح دادم در ویدیویی که لینکش این بالا میذارم و توصیه میکنم حتما ببینید. سنسور کیلومتر من در میارم. خب این از سنسور کیلومتر. حالا که سنسور کیلومتر در آوردیم اول یه بررسی ظاهری میکنیم. سوکت ظاهرا سیمی قطع نشده، سر جاشه. قبل از اینکه دست به سنسور یا سوکت بزنیم یا هر چی اول باید تست کنیم که ببینیم آیا این سنسور سالمه یا نه. ممکنه سنسور سالم باشه، سیم کشی سالم باشه، ایراد از یک سری قطعاتی که بعد از اینکه ایجاد کردن سنسور میگم خدمتتون هستش که بررسی میکنیم. خودرو رو باید در این حالت روشن کنیم. خودتون نگاه کنید پشت آمپر رو، یکی از دوستانتون پشت آمپر و یکی دیگه هم این پینیون رو باید تکون بده. به چرخ ببین عقربه تکون میخوره یا نه. بعد از اینکه سنسور در آوردیم حتما باتری رو بذارید چند ثانیه که بتونیم خودرو رو روشن کنیم. وقتی روشن کردید ببینید من از همکارم میخوام که اون پینیون رو تکون بده. مهندس جان تکون بده. برعکس به چرخونش، کامل به چرخونش. خب
تون. خب میبینید این عقربه هیچ گونه واکنشی نشون نمیده، پس ایراد امکان داره از خود سنسور باشه. یه سنسور تستی میذارم روش رو دوباره امتحان میکنم. خب همونطور که دیدید این سنسور مشکل داشت. حالا من سنسور اون رو عوض میکنم و دوباره روشن میکنیم و بررسی میکنیم. سرجم پینیونش هم عوض کنیم. حالا من حتما عوض میکنم و فقط برای بحث تست. خب حالا از دوستمون میخوایم که دوباره روشن کنه و ما بررسی کنیم پشت آمپر رو. خب سنسور رو من عوض کردم. دوباره از همکارم میخوام که پینیون رو بچرخونه مهندس. ببینید تکون میخوره. تون تون بچرخونش. خب ببینید این یعنی سنسور قبلی خراب بوده. خب سنسور رو عوض کردیم. حالا بریم برای در واقع احتمالات دیگه هم بررسی کنیم که دوباره توضیحات بیشتری بدم. ممنونم مهندس. خب همونطور که دیدید این سنسور خراب بود و با تعویض سنسور این مشکل برطرف شد. اما حالا بیاید شرایط دیگه و احتمالات دیگه رو بررسی کنیم. اگر دیدیم در همون سنسور قبلی عقربه پشت آمپر تکون خورد، یعنی سنسور سالم بود، ما میفهمیم که سنسور سیمکشی و ECU سالم و پشت آمپر سالم. خب میتونه مشکل از کجا باشه در این حالت؟ خب وقتی پشت آمپر سالمه، سنسور سالمه، سوکیت هم سالمه، برمیگرده به این پینیون. این پینیون اگر دچار مشکل باشه و این لبه های پینیون دچار در واقع فرو رفتگی یا این تیغایی که میبینید بذارید، این تیغایی که میبینید اگر دچار فرو رفتگی هایی باشه یا دفرم شده باشه، با چرخ دنده داخل گیربکس به طور صحیح در واقع مچ نمیشه و این مچ نشدن باعث میشه که عقربه کیلومتر از کار بیفته. خب میدونید که من راجع به پینیون تمامی اجزای مختلف سنسور کیلومتر یک ویدیو تهیه کردم، لینکش این بالا میذارم حتما ببینید. خب ممکنه هم این پینیون هم سالم باشه، بررسی میکنیم مثل همین مورد، حالا تقریبا سالم که عوض میکنیم چون سنسور نو کردم، اما ممکنه این پینیون هم سالم باشه. ایراد از کجا میتونه باشه دیگه؟ ایراد دیگه ای که هست ممکنه از چرخ دنده داخل گیربکس باشه. این است. حالا بجز سنسور، اگر حالا سنسور قبلی خراب بود، دیدیم تست کردیم دیدیم عقربه پشت آمپر حرکت نمیکنه، ممکنه حالتهای مختلف، خرابی‌های مختلف باشه. یکی سنسوره که توی این مورد سنسور بود عوض کرد. بعضی مواقع میبینید سنسور سالمه، یعنی ما سنسور نو هم میندازیم میبینیم بازم هم تکون نمیخوره، پس سنسور قبلی هم همین مورد بود، سنسور ایرادی نداره. ممکنه سوکت ایراد داشته، این سوکت در معرض روغن و حرارت بالایی هستش، ممکنه دچار مشکل یا قطعی بشه. این یه حالت بعدی هم ممکنه پشت آمپر ایراد داشته باشه که با در واقع مولتی پراب میتونیم اون رو تست کنیم و بررسی کنیم. راجع به کارهای مولتی پراب هم و چگونه همین سنسور رو تست کنیم و من توی ویدیوی گذاشتم که لینکش این بالا میذارم حتما ببینید. خب این هم از مجموعه کیلومتر. یه ایراد دیگه هم میتونه از ECU باشه که اون دیگه ایراد مرحله آخر همه که بررسی کردیم بریم برای اون قسمت. خب حالا بریم پینیون هم تعویض کنیم و روی کار تستش کنیم، ماشین رو روشن کنیم و باهاش در واقع مسافتی رو طی کنیم. این پینیون قبلی و پینیون جدید من جا میذارم و بعد هم اون رو سر جاش قرار میدیم و میبندیم. اما خب باتری که گذاشته بودیم برای روشن کردن دوباره برمیدارم که دسترسی بهتری داشته باشم.
بعد از اینکه سنسور سر جاش قرار دادم، پیچ اول با دست چند تا رزوه محکم میکنم، بعد آلنو میذارمش که رزوه ها هم به هم نخوره. الان وقتشه که با آلن اونو صفر کنم. خب بریم برای بستن باتری و تست جاده. موقع بستن این بسته نگه دارنده حواستون باشه در حین بستن آچارتون به قطب مثبت باتری نخوره. اون خطراتی برای سیمکشی و ایسیو ممکنه داشته باشه. خب دوستان، اینم از پایان کار. همونطور که میبینید مشاهده میکنید که سنسور کیلومتر داره کار میکنه و دور موتور هم به راحتی بالاتر داره میاد. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. ازتون خواهش میکنم اگه این ویدیو مفید بود حتما لایک کنید، برای دوستانتون بفرستید و اینکه تا ویدیوی بعدی موفق و مؤید و پیروز باشید.